25 سالی که ازدواج کردم اما بچه دار نشدم. پدر مادرم مدت هاست که به رحمت خدا رفتن. فقط یه برادر داشتم. برادرم وقتی خیلی جوان بود رفت روسیه. همونجا ادامه تحصیل داد، تشکیل خانواده داد. من تنها دلخوشیم این بود که گاگایی با اینا صحبت میکردم. با همسرش، با پسرش ایلیا. پسرش خیلی قشنگ و شیرینم فارسی صحبت میکرد. یه روز برادرم به من گفت که میخواد بیاد ایران. من خیلی خوشحال شدم، یعنی اصلا همه ما خیلی خوشحال شدیم. دعوت کردم، همسایه ها رو، فامیل ها رو دعوت کردم. آماده بگو. اینا جورتر بزن. سری که چشما رو روشن. هم که پسر آمده هم که عروس. این ذره بچش. همسایه ها رو، فامیل ها رو دعوت کردم. منتظر بودیم که اینا بیان. خیلی انتظار کشیدیم. زنگ زدیم به موبایلش. دیدیم جواب نمیده. چشم واقعا به راه مونده بود. خیلی نگران شدم که چرا اینا تا حالا نرسیدن. من این جان بنش سوخته داره، نخوای خاموشا کنی؟ خاموشا کن تبایته. تلفن خونه زنگ خورد، همسرم رفت تو اتاق. بعد خیلی مضطرب اومد بیرون. من بهش گفتم چی شده؟ گفت بیا بریم به جایی. گفتم که الان وقت رفتن مثلا کجا میخوایم بریم؟ مهمون خونه است. گفت تو بیا. سوار ماشین شدیم. دلم شور میزد واقعا. گفتم تو رو به خدا بگو چی شده؟ گفت از بیمارستان تماس گرفتن. گفت از بیمارستان تماس گرفتن. اصلا دلم افتاد. یعنی تو رو چی بگو؟ هیچی هول نبودن، هیچی نباسته. یکم زخمی بوسته درشان برده بیمارستان. گفتم تو رو به خدا بگو چی شده؟ به من گفت که گویا زنگ زدن گفتم برادرت و همسرش تو راه تصادف کردن و زخمی شدن. خیلی خوب، خیلی خوب. نفهمیدم اصلا چجوری رسیدیم بیمارستان. رفتم تو خانم پرستار. گفتم خانم پرستار برادرم اینجاست. خانم پرستار برادرت کیه؟ گفتم همین زن شوهر که تصادف کردن گفتن آوردن این بیمارستان. خانم پرستار دکتر رو صدا کرد. دکتر اومد جلو، آب پاکی ریخت تو دست ما. گفت برادرت و همسرش تصادف کردن، فوت کردن. من واقعا اصلا دیگه همونجا نمیدونستم اصلا چی کار باید بکنم. خیلی ناراحت شدم، خیلی غصه دار شدم. همونجا دکتر برگشت گفت که اما بچهش زنده است. گفتم کجاست؟ نشون داد. رفتم اون ته دیدم آره ایلیای من اما زخمی شده. روز خاکسپاری موندم خونه. دوست نداشتم ایلیای من شاید خاکسپاری پدر مادرش باشه. برام خیلی سخت بود. من فقط همین یه برادر رو داشتم. اما برای اینکه این بچه شاهد مراسم تشییع جنازه پدر مادرش نباشه نرفتم سر خاک. همونجا تو خونه موندم. همونجا برای خودم گریه و زاری کردم. سرشو بغل کردم. برای این غربت و بیکسی ایلیای خودم گریه کردم. برای این مرگ برادرم گریه کردم. ما موندیم و یه بچه یتیم و غریب که غیر از من کسی رو نداشت. اون برام تحقیق کردیم. دیدیم نه خیلی تک و فامیلی نداره. منم که گفتم انگار یه معجزه‌ای بود. انگار خدا اینو برام من داده بود. اما ایلیا هیچ حرف نمیزد. اصلا هیچ با ما ارتباط برقرار نمیکرد. اول فکر کردیم شاید این بچه مثلا این بچه هم تو تصادف یه مشکلی براش پیش اومده، سرش ضربه خورده، یه اتفاقی افتاده.
بردمش این دکتر اون دکترها گفتن نه هیچ چیز نیست، مشکلی نداره، بچه فقط شوکه شده، اجازه بدین خودش خوب میشه. ما یه مدت وایسادیم دیدیم نه بچه بازم حرف نمیزنه. ایلیا جون، ماشینم میخواد یه دور میدون بچرخه با صدای آ، بعد بیاد سر پارکینگش پارک کنه. اول من حرکت میکنم، بعد از من شما حرکت میکنی. بعد مشورت کردیم با این و اون، به ما پیشنهاد دادم بچه رو ببریم گفتار درمانی. بچه رو بردم گفتار درمانی، یه سال گفتار درمانی رفت بچه. دهن باز. مثل من گونه ها تو باد کن. بیشتر بیشتر بیشتر. الان با انگشتات خالیش کن. آفرین. بازم دوباره بیشتر بادش کن. ایلیا جون، با صدای پ میخوایم شمع خاموش کنیم. با صدای پ. با صدای پا شمعمو خاموش کن. محکمتر. بازم محکمتر. آفرین پسرم. شما میشه چند لحظه تشریف بیارید؟ به نظر من با توجه به اینکه شما 1 سال دارین ایلیا جون رو تحت درمان قرار میدین و از این مرحله اما اتفاقی نیفتاد و خانم دکتر به من گفت که بهتره بچه رو ببری برای اینکه زبان اشاره رو یاد بگیره. این دیگه اینجا جواب نمیده. سلام. خوبی؟ من ناشنوا. نه ناشنوا. آفرین هستم. من زبان اشاره یاد. منم بچه رو بردم بابت اینکه زبان اشاره یاد بگیره. ایلیای من چون خیلی باهوش بود، با استعداد بود، خوشبختانه زبان اشاره رو یاد گرفت. دارم. آفرین. مست کرده بودم اگه این بچه حرف اومد اسمشو بذارم علیرضا. به خودشم گفته بودم. اتفاقا ایلیا خوشحال شد بود، با سرش اینجوری تایید کرد که دوست داره اسمش باشه علیرضا. آفرین. زرگ سردم مدرسه استثنایی زی فقط حرف نزنه. خدا بجان
آقا گویم یه ماه دیگه مدرسه دیگه نزدیک مدرسه بود. خواستم اینو ببرم مدرسه. گفتم قبل از اینکه بچه رو ببرم مدرسه یه مسافرت یه چیزی بریم. رفتم پیش همسرم بهش گفتم بریم یه مسافرت. گفت کجا؟ مثلا یه لحظه دلم افتاد. گفتم بریم مشهد، بریم حرم امام رضا. شوهرم گفت که خیلی منم دلم میخواد بیام اما خب دیدی که الان وقت من اینه که من کتابای درسی رو باید توضیح بکنم. برای تو ایلیا بلیت میگیرم دوتایی برین حرم. منم قبول کردم. اومدیم زیارت، اومدم قابوس امام رضا. گفتم یا امام رضا، یا امام غریب، دستم به دامنه. ولی من دیگه اصلا کاری نبود برای این بچه نکرده باشه. این گره فقط با دستای تو باز میشه. تو رو به مهربونی، تو رو به بزرگی، تو رو به کرامته. من دست خالی نفرست از اینجا. برگشتم داشتم راز و نیاز میکردم، دیدم ایلیای من نیست. خیلی نگران شدم، خاطر شلوغی ایلیا کجا رفته. اومدم این برون در پرسجو کردم، یه خادم اونجا بود، ازش پرسیدم ببخشید من بچم با من بود گم شده. گفت خیلی خوب نگران نباش، بچه‌هایی که اینجوری گم میشن میبرن تحویل میدن تو اون مرکزی که بچه‌های گم شده رو نگهداری میکنن. به من آدرس داد، من رفتم اونجا، رفتم قسمت بچه‌های گم شده. از دور ایلیای منو دیدم، یه ذره خیالم جمع شد. متوجه شدم که خادم داره از ایلیا میپرسه اسمت چیه. رفتم جلو که بهش بگم این نمیتونه حرف بزنه، این بچه اصلا قادر نیست به اینکه حرف بزنه. علیرضا بچه منه، بچه منه. تو حرف زدی، تو حرف زدی. همه قربونت بریم، قربونت کرم بسیار ما بکن. آقا رو سفیدم کردی. کاش از دیگران زودتر ناامید شده بودم. کاش این امانت زودتر به شما می سپردم. خوش به حال اون گرفتاری که ضامن شمایی. خوش به حال اونی که تو حرم شما پیدا میشه.